اگه پوستتون خشکه و همیشه دنبال یه راه حل ساده و کاربردی بودین، باید بگم که جای درستی اومدین. امروز قراره با هم یه روتین مراقبتی کامل رو یاد بگیریم. یه روتین 7 مرحله‌ای که 6 قدمش روزانه است و یه قدم تقویتی هم برای آخر هفته ها داره. قول میدم با این روتین پوستتون همیشه شاداب و درخشان بمونه. خب بیاین رو راست باشیم. داشتن پوست خشک بعضی وقتا واقعاً کلافه کننده است، نه؟ اون حس کشیدگی بدی که بعد از شستن صورت میاد سراغمون، یا اون پوست شدنا، یا حتی وقتی که حس می‌کنیم پوستمون کدر شده و ترابط نداره. فکر کنم هممون اینا رو تجربه کردیم. این جمله به نظرم فوق‌العاده است. دقیقاً میزنه به هدف. میدونید تمام اون حس‌های ناخوشایند، اون کشیدگی، اون پوست شدن، اینا در واقع همون قهر کردن پوستمونه. داره به همون آلارم میده. یه جور سیگنال کمکه. هی به من بیشتر توجه کن. و اما خبر خوب، آشتی کردن با این مهمون حساسمون اصلاً کار سختی نیست. با یه روتین روزانه و منظم میتونیم کاری کنیم که همیشه خوشحال و راضی باشه. پس بیایید بریم سراغ این آیین روزانه آبرسانی و ببینیم باید چی کار کنیم. خب، این 6 مرحله ستونهای اصلی روتین روزانه ما هستن. مرحله اول پاکسازی ملایم، بعدش تونر متعادل کننده، سوم سرم آبرسان، چهارم کریم دور چشم، پنجم یه مرطوب کننده قوی و در نهایت مرحله ششم ضد آفتاب روزانه. هر کدوم از اینا یه نقش کلیدی دارن. حالا بریم که دونه دونه بازشون کنیم. خب مرحله اول پاکسازی ملایم. ببینید این قدم شاید مهمترین قدم باشه. برای پوست خشک به هیچ وجه نباید از شوینده‌های قوی استفاده کنیم. به جاش سراغ شوینده‌های کرمی یا روغنی برید. چرا؟ چون اینا چربی‌های طبیعی و مفید پوست رو از بین نمیبرند. و یه نکته طلایی، همیشه صورتتون رو با آب ولرم بشورید. آب داغ دشمن پوست خشکه. یادتون باشه. مرحله دوم تونر. بعد از اینکه صورتمون رو شستیم، تعادل طبیعی پوست یا همون پی‌اچش یکم به هم میریزه. اینجا دقیقاً جاییه که تونر وارد میشه. البته حواستون باشه یه تونر آبرسان و حتماً بدون الکل. کار تونر اینه که هم یه رطوبت اولیه به پوست بده و هم اون رو آماده کنه تا محصولات بعدی یعنی سرم و مرطوب کننده خیلی بهتر جذب بشن. و حالا میرسیم به مرحله سوم، سرم آبرسان. سرم‌ها واقعاً برای پوست خشک مثل یه معجزه‌ن. میپرسید چرا؟ چون مولکول‌هاشون خیلی ریزه و غلظت مواد مفیدشون فوق‌العاده بالاست. این یعنی میتونن به لایه‌های عمیق پوست نفوذ کنن و آبرسانی رو از پایه و از درون انجام بدن. حالا اگه میخواین بدونین دنبال چه ماده‌ای توی سرم‌ها بگردین، اسم هیالورونیک اسید رو به خاطر بسپارین. این ماده یه چیز فوق‌العاده است. دقیقاً مثل یه اسفنج عمل میکنه. رطوبت رو از محیط میکشه به داخل پوست و همونجا حبسش میکنه. نتیجهش یه آبرسانی عمیق و طولانی مدته. پس موقع خرید سرم حتما برچسبش رو چک کنید. خب بعد از سرم نوبت مرحله چهارم، یعنی کرم دور چشمه که خب اونم برای رطوبت رسانی به پوست نازک دور چشم خیلی مهمه. و بعد از اون میرسیم به مرحله پنجم که به نظر من یکی از حیاتی ترین مراحل برای پوست خشکه، مرطوب کننده. فکر کنید مرطوب کننده مثل یه قفل یا یه سپر محافظ عمل میکنه. تمام اون رطوبت خوبی که با تونر و سرم به پوستمون دادیم رو داخل پوست قفل میکنه و نمیذاره که به این راحتی‌ها بپره. حالا تو مرطوب کننده ها دنبال چی بگردیم؟ سرامیدها. این اسم رو هم یادتون باشه. سرامیدها چربی‌های مفیدی هستن که سد دفاعی پوست رو تقویت میکنن. اینجوری بهش فکر کنید. اگه سلول‌های پوست شما آجر باشن، سرامیدها مثل اون ملاطی هستن که این آجرها رو محکم کنار هم نگه میداره. هرچی این سد محکم‌تر باشه، رطوبت کمتری از پوست فرار میکنه. و مرحله ششم و آخر روتین روزانه، ضد آفتاب. این یه قانونه که هیچ وقت نباید زیر پا گذاشته بشه. ضد آفتاب اصلاً و ابداً قابل مذاکره نیست. حتی تو روزای ابری و حتی تو خونه، چون اشعه‌های UV خشکی پوست رو وحشتناکتر میکنن. پس هر روز صبح یه ضد آفتاب با حداقل SPF 30 بزنید. چه بهتر که ضد آفتابتون خودش هم یه خاصیت آبرسانی کوچولو داشته باشه. خیلی همالی. این از روتین هر روزمون. اما میتونیم یه قدم فراتر هم بریم. برای اینکه واقعاً به پوستمون یه حال اساسی بدیم، یه مرحله تقویتی هفتگی هم داریم که کار رو تکمیل میکنه.
و اینم از اون قدم هفتم که مثل یه جایزه برای پوستمونه. هفته 1 یا 2 بار برای خودتون وقت بذارید و از یه ماسک آبرسان استفاده کنید. این ماسکا مثل یه بمب رطوبت برای پوست عمل میکنن. اگه میخواین دیگه سنگ تموم بذارید، بعد از ماسک یا شبها قبل از خواب میتونید چند قطره روغن صورت، مثلا روغن جوجوبا یا آرگان، روی پوستتون بزنید. این کار رطوبت رو کاملا تو پوست مهر و موم میکنه. خب تا اینجا همه چیز در مورد محصولاتی بود که به صورتمون میزنیم، اما داستان به همینجا ختم نمیشه. یه پوست واقعاً سالم و درخشان فقط از توی حموم و جلوی آینه به دست نمیاد، بلکه از درون و با یه رویکرد جامع ساخته میشه. این چند تا نکته سبک زندگی رو ببینید. خیلی ساده‌ان ولی تأثیرشون فوق‌العاده است. مثلا اینکه دوش‌های کوتاه‌تر رو با آب ولرم بگیریم کمک میکنه چربی طبیعی پوستمون حفظ بشه. خوردن چربی‌های سالم مثل آووکادو و آجیل و ماهی از درون پوست رو تغذیه میکنه. نوشیدن آب کافی که دیگه اصل اوله. اگه تو محیط خشکی زندگی میکنید، یه دستگاه بخور کوچیک میتونه معجزه کنه. و در آخر پوشیدن لباسهای نخی و نرم باعث میشه پوست کمتر تحریک بشه. و اما برای جمع‌بندی بریم سراغ چند تا از سوالای خیلی پرتکرار. میخوایم خیلی سریع و خلاصه به این سوالا جواب بدیم تا دیگه هیچ ابهامی باقی نمونه. سوال اول، آیا واقعاً به تونر نیاز دارم؟ جواب قطعی، بله. یه تونر آبرسان و بدون الکل کاملاً ضروریه. سوال دوم، چند بار در روز باید مرطوب کننده بزنم؟ حداقل 2 بار، صبح و شب. اگه وسط روز هم حس کشیدگی داشتین، باز هم بزنید. و سوال سوم، پوست خشک هم به لایه برداری احتیاج داره؟ بله، اما خیلی با ملایمت. هفته 1 یا نهایتاً 2 بار با یه لایه بردار ملایم کافیه. و در نهایت به این روتین به چشم یه کار اجباری نگاه نکنید. این یه جور دوستی با پوستتونه. یه فرصته که بهش گوش بدین و بهش محبت کنید. اگه این کار رو بکنید میبینید که پوست خشک دیگه یه دردسر نیست، بلکه یه دوست حساسه که فقط کافیه زبونش رو بلد باشیم تا همیشه برامون بدرخشه. پس آیا شما آماده اید که بهترین دوست پوست خودتون باشید؟